داستان این نقاشی رو میدونید؟ اگر میدونید که هیچی، اگه نه لطفاً با من همراه باشید. اسم این نقاشی ماهیگیر مسنه که توسط تیوادار کاستکا نقاش مجارستانی در سال 1902 کشیده شده. آیا شما توی این نقاشی میتونید تصویر دوتا مرد رو ببینید؟ اگه نمیتونید ببینید نگران نباشید چون راحت نیست. برای دیدن این دوتا مرد باید تصویر رو از وسط قطع کنیم و هر طرف رو به صورت قرینه بذاریم کنار همدیگه. اگر نیمه سمت چپ رو به هم آینه کنیم تصویر یه مرد آروم رو میبینیم که داره دعا میکنه، پشت سرش دریا آرومه و هوا خوبه. اما اگه نیمه راست رو با هم آینه کنیم تصویر یه شیطان نمایان میشه، مثل یک جادوگر بدجنس که مثلا داره نقشه میکشه. آبهای پشت سرش متلاطمه و آسمونم ابری و سیاهه. جالبی این نقاشی میدونید چیه؟ وقتی این هنرمند 123 سال پیش این تصویر رو میکشه در مورد یک همچین چیزی توش اصلا حرف نمیزنه و این تصویر دوتا مرد تازه چند ساله که تو اینترنت پخش شده. به نظر من نقاش این اثر میدونسته چی تو این عکس هست اما نگفته. نمیدونیم دلیلش چی بوده اما میدونیم امروزه باعث معروفیت این نقاش شده.